امروز آمریکا برای شبیه سازی کاری که در مصر و در تونس و در یمن و در لیبی و امثال اینها انجام گرفته است، متوجه شده است که سوریه را که در خط مقاومت است دچار مشکل بکنه. When a country like Iran claims to champion these principles in the region and then brutally suppresses its own people and supports suppression in Syria and other places, their hypocrisy is clear to all. نظام طواغيت مصر كان أول حكومة عربية خانت القضية الفلسطينية وفتح الطريق أمام التراجع العربي حتى أن الأنظمة العربية إلا واحدا وهي سوريا باعوا فلسطين واتجهوا إلى مصالحة الصهيونية. یار رو نباید فراموش کنیم. اونجایی که حرکت ضد آمریکا و ضد صهیونیسم است، اون حرکت اصیل و مردمی است. اونجایی که شعارها به نفع آمریکا و صهیونیسم است، اونجا حرکت انحرافی است. ما این منطق را، این بیان را، این روشنگری را حفظ خواهیم کرد.